اگه ازتون بپرسم یه چیز مشترک بین پدرخوانده و بروسلی بگین، چی میاد به ذهنتون؟ احتمالاً باس آخرین چیزیه که به ذهنتون میرسه. ولی برای فهمیدن اینکه باس‌ها و باس فایتایی که ما امروز توی بازی‌ها می‌بینیم از کجا اومدن، باید بگم این دوتا فیلم تاثیر بزرگی روش داشتن. یه زمانی بود که بازی‌ها اصلاً تموم نمی‌شدن. شما دشمنایی که پشت سر هم میومدن رو می‌کشتین و امتیازتون بالا میرفت و هر کی که بیشتر میتونه زنده بمونه برنده بود. تا اینکه یه روز تو سال 1975 روی یه سیستم آموزشی توی دانشگاه ایلینویز آمریکا یه بازی الهام گرفته از دانجن اند دراگونز به اسم D&D ساخته شد که یه دشمن قوی داشت که از یه چیز محافظت میکرد. شرط برنده شدن توی بازی این بود که این اژدها رو شکست بدین و بازی رو تموم کنین. این اولین باس تاریخ ویدیو گیم بود. جالبه، اولین باس دنیا نه روی کنسول نه توی آرکید، بلکه روی یه کامپیوتر توی دانشگاه ساخته شد. اما اون زمان بهش نمیگفتن باس، یعنی اصلا چیزی بهش نمیگفتن، بود فقط. تا سالها بعد وقتی مجله‌ها شروع کردن به استفاده از یه واژه جدید، یه کلمه که از زبان هلندی اومده بود، وارد فرهنگ آمریکا شد و در نهایت تبدیل شد به چیزی که امروز همه میشناسیم، باس یا غول آخر. برای درک بهتر این که اصلا از کی مفهوم باس و باس فایت به وجود اومد، باید خیلی برگردیم به عقب. دهه 70 میلادی بیشتر بازی‌ها پایان واقعی نداشتن. همه چیز بی پایان تکرار میشد و هدف فقط زنده موندن و کسب امتیاز بالا بود. اولین دستگاه آرکید هم که به صورت تجاری استفاده شد، کامپیوتر اسپیس بود که سال 1971 اومد. سیستم بازی هم اینطوری بود که شما یه سفینه داشتین و باید سفینه‌های دیگر رو میزدین، سمت راست صفحه هم امتیاز شما رو نشون میداد. این اولین بازی بود که سیستم امتیازها رو داشت، اما امتیاز بازیکنای مختلف توش ذخیره نمیشد. یعنی نفر بعد اگر میومد بازی کنه کلا همه چیز ریست میشد. به معنای دیگه چیزی به اسم لیدر بورد وجود نداشت. سال 1975 توی دانشگاه ایلینویز آمریکا دو تا دانشجو به اسمای گری وایزنهات و ری وود یه بازی نقش آفرینی یا RPG ساختن به اسم The Game of Dungeons. این بازی از Dungeons and Dragons الهام گرفته بود و بر پایه یه بازی ادونچر قدیمی تر به نام پدیت 5 طراحی شد. به مرور به این بازی گفتن D&D. بازی روی سیستم پلاتو ساخته شده بود. این چیزی که میخوام بگم مستقیم ربطی به بحث باس نداره، ولی حیفم میاد نگم. اگه براتون جالب نیست ویدیو بخش بندی شده و اینجا رو میتونیم بزنین جلو. سیستم پلاتو توسط دانشگاه ایلینویز توسعه داده شده بود. یه سیستم کامپیوتر با پردازش توزیعی شده بود که خیلی خلاصش میشه انگار یه کامپیوتر که در اصل یه جای دیگه بود و به کمک یک سری رابط به این سیستم وصل می‌شدن و کارشون رو انجام میدادن. رابط هم منظورمون اینجا مانیتور و کیبورده. موسی هنوز وجود نداره. این کامپیوتر برای زمان خودش خیلی پیشرو بود. قبل از اینترنت توی همین شبکه کلی چیزایی که ما امروز میشناسیم توسعه داده شده بودن، مثل فروم ها، ایمیل، سیستم‌های پیام رسانی، چت روم و حتی شیر اسکرین اولین بار توی این سیستم توسعه داده شد. اولین کامپیوتری بود که صفحه نمایش پلاسما داشت و تو مدل‌های جدیدتر و پیشرفته ترش اولین صفحه نمایش لمسی رو داشت. ولی کار اصلیش که از اسمش هم مشخصه در واقع یه سیستم کمک آموزشی برای دانشگاه بود. تمرکزش روی ارتباط راحت‌تر بین اساتید و دانشجوها و ارائه مطالب از طریق این سیستم بود. برای همین خاصیت شبکه بودنش و یه مدل اولیه از چیزی که بعداً شد اینترنت، میتونین تصور کنین که چقدر در زمان خودش پیشتاز بود. برگردیم به بحث خودمون. بازی اون زمان اصلا تموم نمی‌شدن. شما باید انقدر بازی می‌کردین تا زمانی که کشته بشین. معیار کلاً امتیازی بود که می‌گرفتین. بازی D&D هم همینطور بود. اما یکی از مشکلات اصلی سازنده‌ها این بود که بازیکن هر بار باید بازی رو از اول شروع می‌کرد. پس اونها یه قابلیت جدید به بازی اضافه کردن. قابلیت سیو یا ذخیره‌سازی. حالا دیگه پلیرها میتونستن بازی رو سیو کنن و دوباره از همون جا که رها کرده بودن ادامه بدن. ولی این ویژگی یه مشکل جدید ایجاد کرد. وقتی بازیکن
بازیکن میتونست بازی رو ذخیره کنه و دوباره برگرده و ادامه بده، مفهوم امتیاز بالا دیگه بی‌معنی بود. بنابراین تصمیم گرفتن که یه هدف جدید برای بازی تعریف بکنن. توی نسخه جدید بازیکن باید تا انتهای سیاه‌چال پیش میرفت، یه گوی جادویی یا ماجیکال اورب رو برمی‌داشت و سالم برمیگشت بیرون. اما گرفتن اون گوی نیاز به یه چالش نهایی داشت، همینطوری خشک و خالی که نمیشد. به همین خاطر با الهام از تصویر روی جلد کتاب قانون دانجن اند دراگونز یه اژدهای طلایی گذاشتن تا از این گوی محافظت کنه و این شد اولین باس تاریخ بازی‌های ویدیویی. یه چیز بامزه بگم، کلا این رنگ نارنجی که داشت یه دلیل دیگه هم داشت، اونم این بود که مانیتورهای پلاتو تک رنگ بودن، یعنی یا فقط رنگ نارنجی رو نشون میدادن یا سبز یا آبی. همینطور که میبینین نه فقط این اژدها بلکه همه چیز توی صفحه نارنجیه. بعد از اون بازی‌های شوتر فضایی دومین جایی بودن که دشمنای شبیه باس پیدا شدن. بازی‌های مثل دیسترویر و فینیکس جلوتر توی اوایل دهه 80 دشمنای سخت‌تری طراحی کردن که بازیکن باید باشون روبرو میشد. البته اینا هنوز شبیه باس‌های مدرن نبودن، چون بازی‌ها به صورت یه حلقه تکرار می‌شدن و بازیکن باید بارها همون باس رو میدید و شکست میداد. اما سال 1980 بازی ساسکه وی اس کاماندر یه جهش بزرگ توی طراحی باس‌ها ایجاد کرد. بازی از لحاظ مکانیکی مثل شوترهای آرکید دیگه بود، اما تمش نینجایی بود. بازیکن باید نینجاهایی که ستاره پرتاب می‌کردن رو شکست میداد تا به باس برسه. هر باس یا استاد نینجا هم نینجوتسو مخصوص خودشو داشت. مثلا یکی کلون می‌کرد، یکی تغییر شکل میداد یا یکی آتیش میریخت. اینجا بود که برای اولین بار مفهوم هر مرحله یه باس متفاوت شکل گرفت و هر کدوم چالش خاص خودش رو داشتن و دیگه تکراری نبودن. توی همون دوران بازیایی مثل دانکی کانگ یا سینیستار اومدن که اسمشون رو از روی دشمن اصلی بازی گرفته بودن. دیگه به این دشمنای قوی توی بازی‌ها شخصیت داده شد و بهشون بیشتر پرداخته شد. چند سال بعدش بازی کانگ فو مستر اومد که به عنوان اولین بازی بیت ام آپ تاریخ هم شناخته میشه. بازیکن باید موجی از دشمنای معمولی رو میزد تا به باس فایت برسه. هر باس هم قدرت‌ها و سبک مبارزه خاص خودش رو داشت و برای اینکه بریم به مرحله بعدی باید حتما شکستش میدادین. این بازی علاوه بر این یه ویژگی خاص دیگه هم داشت، اونم نشون دادن هلث بار دشمن علاوه بر کاراکتر اصلی بازی بود. یه جورایی میشه گفت اولین بازی بود که یه مبارزه تن به تن داشت. همین ایده رفت جلوتر و سازنده کانگ فو مستر یعنی آقای تاکاشی نیشیاما بعدتر بازی استریت فایتر رو ساخت. یعنی میشه گفت عملاً اون ایده باس فایت انتهای هر مرحله توی کانگ فو مستر منجر شد به ساخت یکی از مهمترین فرانچایزهای فایتینگ تو ویدیو گیم. از اون نقطه به بعد مفهوم باس نم نم شروع کرد به جا افتادن و ظرف چند سال تبدیل شد به یه استاندارد در پایان هر مرحله. اما اینکه چرا واژه باس برای این مفهوم انتخاب شد و از چه زمانی رواج پیدا کرد و تبدیل شد به یه مفهوم عامیانه؟ توی زبان انگلیسی باس از واژه هلندی باس میاد. حالا چرا مهمه؟ چون توی قرن 17 میلادی مهاجران هلندی اون رو وارد آمریکا کردن. یعنی زمانی که نیویورک اسمش نیو آمستردام بود و بله یه زمانی نیویورک یه بخشی از هلند بود. اون زمان توی آمریکا هنوز بردهداری رواج داشت و این کلمه معناش یه چیز شبیه رئیس بود اما بدون بار معنای بد بردهداری. بنابراین برای اشاره به کسی که در جای گاه قدرت قرار داره ولی مالک نیست واژه خوبی بود. در دوران انقلاب صنعتی هم نیاز به چنین واژه‌ای بیشتر هم شد، چون باید کسی رو خطاب می‌کردن که رئیس یا سرکارگر بود اما نه مالک کارگرا. از طرف دیگه جای دیگه هم خوندم که تاجرای هلندی برای تجارت سمت ژاپن هم رفته بودن و همین کلمه باس وارد زبان ژاپنی هم شد که بهش گفتن باسو. حالا درست و غلطش رو من نمیدونم. این میشه ریشه خود کلمه باس و اینکه از کجا میاد. چیزی که ما از این داستان برداشت میکنیم اینه که باس معنی سردسته، سرکارگر یا رئیس رو میده. ولی سوال مهم اینه که از کی شروع کردن توی بازی ها به اون دشمنا گفتن باس. این موضوع توی معنی کلمه باس یه جورای خودش رو نشون میده. همونطور که گفتم یکی از معنی‌های باس میشه سردسته. ایده کلی هم این بود که توی بازی ها در واقع باس سردسته یا رئیس اون گروهیه که شما قبل از رسیدن به باس
باس میزنین تا بهش برسین. البته اینطوری نبود که یه نفر یه روز بیاد به این دشمنا بگه باس و یهو همه از اون به بعد به این نوع دشمنا توی بازی بگن باس. در واقع اگر به عقب‌تر نگاه کنیم میبینیم که مدت زیادی هیچ الگوی ثابتی برای نامگذاری این دشمنا توی بازی‌ها وجود نداشت. توی نسخه‌های مختلف کانگ فو مستر این اسامی مختلف بودن. یه نسخه بهشون میگفت 5 بیگیز، یکی دیگه میگفت گنگ مسترز و نسخه NES بازی از واژه باس استفاده کرده بود. بیشتر منابع اشاره کردن که ایده استفاده از کلمه باس از جرم و جنایت سازمانی یافته یا همون مافیا هم اومده. همونطور که ماب باس به رئیس گروه خلافکارا گفته میشه، این معنا به خوبی به رئیس دشمنو در بازی هم میخوره. قبل از همه این داستانا لازمه یه چیز جالبتر رو هم بگم. توی بازی کانگ فو مستر روال بازی اینطوریه که شما توی هر مرحله توی یه طبقه هستین و باید همه دشمنا رو بزنین تا برسین به باس فایت اون طبقه و اونم بزنین و بعد برین یه طبقه بالاتر. این ایده دقیقاً از فیلم بروسلی یعنی گیم آف دث میومد. دقیقاً بروسلی توی این فیلم هر طبقه که میرفت بالاتر با یه دشمن خیلی قوی مبارزه میکرد و بالاتر میرفت. یا حتی قبلتر از اون فیلم د بیگ باس، دقیقاً اون شخصیتی که آخر فیلم بروسلی باش مبارزه میکرد اسمش همین بود. فیلم گادفادر هم به محبوبیت این کلمه بیشتر اضافه کرد. تو اون فیلم هم داستان یه گروه مافیایی بود که به صورت سلسله مراتبی اداره میشد، یعنی دان یا کاپو وجود داشت. میبینین واقعا فکر میکردین که کلمه باس انقدر عمیق باشه و اینقدر فلسفه پشتش باشه؟ بگذریم. اولین مورد استفاده از واژه باس یا باسو توی بازی گلگا بود. دشمنی بود به اسم باس گلگا که میتونه سفینه بازیکن رو با یه پرتو جاذبه بدزده و ببره. جالبه که توی نسخه انگلیسی هم بعداً به همین نام شناخته شد، ولی دفترچه اصلی انگلیسی بهش میگفت کامند شیپ. از اون به بعد بازی‌های بیشتری مثل توین بی و متروید از همین الگو استفاده کردن. توی دفترچه متروید برای اولین بار از واژه مینی باس استفاده شد. بریم جلوتر. گفتم که هنوز همه بازی‌ها به این نوع دشمنا باس نمیگفتن. باید ببینیم اون زمان یه کلمه جدید توی بازی‌ها یا کلاً فضای رسانه چطور دهن به دهن میشد تا نم همه ازش استفاده کنن. خب اون زمان اینترنتی که نبود که بشه خیلی سریع یه چیزی رو جهانی کرد. پس برای پیدا کردن اولین استفاده ها باید سراغ نشریات چاپی بریم، مثل کتابا، مجله ها و دفترچه‌های راهنمای خود بازی‌ها. مجله جویستیک سال 1983 یه بار از این واژه برای دشمن بازی گلگا استفاده کرده بود. ولی بعضیا میگن مجله نینتندو پاور حدود سالهای 1988 تا 98 اولین بار این واژه رو جا انداخت. و اولین شماره که سال 1998 اومد تو معرفی ماریو 2 به لیتل باس اشاره شده. اما استفاده از این واژه خیلی نامنظم بود. گاهی توی چند شماره پیاپی اصلا نبود، بعد یهو توی یه شماره 10 بار ازش استفاده میشد. دلیلش هم این بود که نینتندو پاور اون زمان از همون کلماتی استفاده میکرد که توی راهنمای بازی‌ها بود. یعنی اگه سازنده‌های بازی از کلمه گاردین استفاده میکردن، مجله هم از همون استفاده میکرد. اگه میگفتن باس یا لیدر هم همینطور. پس میشه گفت نینتندو پاور فقط تو ترویج این کلمه نقش داشت، نه ساختنش. یکی از موارد جالب بازی The Adventure of بایو بیلی که سال 1988 اومد بود. توی دفترچه بازی رئیس دشمنا اسمش گادفادر گوردون بود، اما نینتندو پاور به عنوان باس گوردون معرفیش کرد. حتی نسخه ژاپنی دفترچه هم نوشته بود باسو گوردون، ولی من نتونستم یه تصویر از نسخه ژاپنیش پیدا کنم، ولی توی منابع اینطور میگن. دیگه از اوایل دهه 90 این واژه توی بازی‌ها کاملا جا افتاده بود، مخصوصا بازی بیت ام آپ که بعد از هر استیج یه باس فایت داشتی و حتی موسیقی بازی هم تغییر می‌کرد. این ایده همینطوری ادامه پیدا کرد تا جایی که الان باس یه بخش جدا نشدنی از طراحی بازی است. ما تو فارسی بهش خیلی وقتا میگیم غول آخر. همینطوری توی زبانمون ترویج پیدا کرد و الان برای اینکه بخوایم راجع به یه چیز سخت، بزرگ یا خفن صحبت کنیم از اصطلاح غول آخر استفاده میکنیم. این دیگه غول مرحله آخرش میشه این که باید سراغ غول مرحله آخر برم. دو تا غول مرحله آخرم میرسی. تاثیر بازی‌ها توی این که ما امروز چطور با هم دیگه صحبت می‌کنیم برای من همیشه جذاب بوده. کلمات دیگه‌ای هم هستن که ما خیلی وقتا ازشون استفاده می‌کنیم که ریشه‌شون از بازی‌ها میاد، مثل باگ، گلیچ، نوب، ایکس پی، فینیشر و کلی چیز دیگه. میخواستم این ویدیو رو ادامه بدم اما خیلی تا همینجا هم طولانی شد. یه وقت دیگه دوست دارم یکم راجع به خود باس ها صحبت کنم، اینکه چطور در طول زمان تکامل پیدا کردن و چی شد که بعضیاشون انقدر آیکونیک شدن. اگه دوست داشتین حتما توی کامنت ها بهم بگید.